نمایشگاه موتورسیکلت 1402 هم که شروع شد. بریم ببینیم چه خبره، چیا اومده. میدونیم که 5 تا غرفه است. کویر موتور که الان توی غرفه‌شیم یه غرفه مجزا 5000 متری گرفته، صدای موتوراش هم داره میاد و یه حرکت باحال زد. قبل از شروع نمایشگاه لیست زمانبندی معرفیاشو برای ما فرستاد، پس فهمیدیم که روز اول باید تو کویر موتور باشیم که بتونیم پوشش بدیم موتورهای جدیدی که آورده. بریم ببینیم چه خبره. بده شیش. ولی اول از همه بذارید اسپانسر این ویدیو رو بهتون معرفی کنم. شرکت خوابولا که شریک استراتژیک دلفیه و خیلی از محصولات خودش تولید میکنه، تازه هم داره به ایران وارد میشه، مثل خیلی از ECU ها، تراتلا، استپر موتور و چیز دیگه‌ای که می‌بینید، مثل سنسور اکسیژن و حتی کاتالیستایی که خودش داره تولید میکنه، پمپ ABS و خیلی چیزای دیگه. خلاصه یه هدیه خیلی باحالم بهم دادن که واقعا خوشم اومد. یه ساعته که اولین نبرد ایران و چین و اولین رویارویی ایران و چین رو نشون میده که خیلی چیز جذابی بود. یه بار چیز چین خورده، یه بار ایران و شعر دقیقا نمیدونم. بریم سراغ کویر موتور و ادامه ویدیو. خب گفتم کویر موتور یه سالن مجزا 5000 متری گرفته و حتی شعبه بانک هم ما توی غرفه کویر موتور داریم. بانک تجارت. چرا؟ چون یه سامانه جدید رو معرفی کرد، سامانه کالانا، که شما میتونید از بانک تجارت سامانه کالانا وام بگیرید، موتور رو نقدی از کویر بخرید و با اونا اقساطی پرداخت کنید. شرایط فروش خیلی خوبی گذاشته، یه باجه خیلی بزرگ، فکر میکنم تقریبا حدود نصف غرفه سال پیش که داشتن امسال فقط قسمت فروشه که شلوغ هم هست و فروش زیادی هم داره انجام میشه و مشخصه. توی این نمایشگاه کویر هم موتور معرفی کرد، هم حتی برند جدید معرفی کرد که از کیوجی موتور شروع کنیم که کیوجی میدونید شرکت مادر خیلی از شرکت‌های دیگه است، مثل بنلی، مثل بندا، مثل کیوی، مثل CF. به خاطر همین موتورها روی پلتفرم با یک خورده قیافه‌های تغییر کرده درست میشه. مثلا الان اینجا ما TRX
250 رو داریم که دقیقاً همون بنلی 250ایه که شرکت نیکرا می آورد، دقیقاً با همون مشخصات، ولی یه خورده اسمش تغییر کرده. اونور TRK 150 رو داریم که دقیقاً همون موتور بنلی 150ایه که شرکت نیکرا می آورد، یه خورده از لحاظ ظاهری تغییراتی داشته. بعد اینجا یه موتور دیگر رو داریم که دقیقاً همون بنداراکیه که شرکت دینو آورده بود و با یه سری تغییرات مثل کله چراغی که عوض شده، لاستیک جلو فکر کنم پهن‌تر شده، برند لاستیکش CST، خدا کنه با همین برند لاستیک هم بیاد توی ایران، نه ایران یاسا. و موتوریه که توی بازار قبلا بوده. دوباره یه دونه دیگه اونجا رو داریم که بنلی 180 قبلا بود ولی الان اسمش شده SRK 180S که این بغلش نوشته 18S، ولی دقیقاً همون پلتفرمه. یه خورده کله چراغ عوض شده، مانیتورش عوض شده دیگه، صفحه کیلومتر 180 که صدا میداد و روی این موتور نداریم. توی قرفه QJ یه موتور هم داریم که پلتفرمش جدیده، من ندیده بودم، شاید بعداً تحقیق کنیم یه چیز دیگه در بیاد، ولی استایل خوبی داره، تقریبا مثل CB 1300 میمونه استایلش. SRV 249S که دو سیلندر 4 زمانه هم هست، دو سیلندر خطیه. این پلتفرم رو نداشتیم توی حالا مثلا موتورایی مثل بندا و QJ ها که استایل خوبی داره. واقعا من حال میکنم با این موتور. این موتور چشمو گرفت تو QJ ها. و یه موتور دیگه هم QJ داره اونور که QJ SRV 200 که این پایین نوشته دو سیلندر 4 زمانه، ولی هرچی انجین رو نگاه میکنم تک سیلندر این انجین و تک سیلندر 200 اصلا دو سیلندر 200 نمیشه. ولی استایل موتور خوبه، استایل موتور باحاله، میشه چاپر توش در آورد، تقریبا کار داره. مردم. سلام ارادت، مخلصم. خوبی آقا؟ سلامتی. موتور رو دوست داشتم، استایل قشنگی داره، قیافش خیلی باحاله و کروزر جدید بازارم از QJ یه چند وقت دیگه فکر کنم ببینیم. خب یه پالت هم زیر یکی از موتورهای کاوازاکی می‌بینیم که کاوازاکی 4 سیلندر ZX25 آره، ولی دیگه آر نیست، شده آر. حالا فرقش چیه با اون که آره؟ کمک فنر عقبش تنظیم شده، یه محصول جدید شده یه جورایی. خب یه تغییر کوچیک دیگه هم داره، یه پدباک هم اینجا داریم و لوگوی جدید کاوازاکی هم خورده اینجا. خب قسمت KTM رو دوست داشتم، خبر خاصی نبود، هم موتورهای قبلی بود، ولی یه خبر مهم، دوک جدید، دوک 250 جدید که زکل یه جورایی تغییرات داشته، سیستم تعلیق تغییر کرده، کلا شاسی تغییر کرده، انجی یه سری تغییرات داشته، گیری بوکس عوض شده، 3 از تقریبا اضافه تر داره، حدود 31 اس میده و خیلی مشتاقم این دوک جدید رو تستش کنم. قیافش هم باحال شده، مودای رانندگیش تغییر کرده و یه سری تغییرات اینجوری که باید بریم برای تست رایدش بعدا. خب روی RC 200 یه سری تغییرات خیلی کوچیک در حد استیکری داریم، ولی دوک 200 این شکلی تا حالا نداشتیم، همش فیس قدیم بود و یه جورایی انگار 250 قدیمی دوک شده 200. انجین و شاسی و اینا فکر نکنم تغییری داشته باشه، ولی قیافش خوشگل شد. خوشحالم دوک 200 این مدلی رو داریم الان تو ایران. چقدر موهای این شبیه منه، جنسش هم یکیه. اصلا توی این قسمت کراس و اندرو کبیر آدم دلش میخواد پتو پهن کنه بخوابه، اصلا از اینجا بیرون نره. 6 days 6 روز کامل تو مسابقه روشن بوده، دیوونه میکنه آدمو. هی اندرو KTM کراسش هم اونجا زده، هی داده بیداد کراسش هم اونجاست. کراس دیدی کویک شیفتر داشته باشه؟ الان بگو.
ولی اینا یه مشکلی داره. برای ماها البته مشکل داره چون همه 800 900 یه تومن یک کوچه پولشه و نگاه به جیبمون میکنیم ول میکنیم میریم سراغ بقیه قرصا. خب آقا توی نمایشگاه ما یکی هم دیدیم که سوگنگ یوتیوب چه خبر داشت؟ فداتم سلامتی. ویدیو خدایی خیلی شبیه سوگنگی. به خدا تو این چند روز نمایشگاه هر مشتری اومده به من گفته مشتری میگه این چه قیافت آشناه و یکم فکر می‌کنم مخصوصا مثلا بچه‌های تینیجر به سوگنگه. آره خیلی سوگنگ اصلا خودشه. نوکرتم. خوشحال شدم آقا. خیلی عالی. خب آقا سومین فیس هیوسانگ آکولا رو هم داریم تو بازار که با آکولا نیو فیسی که تو بازار بود از لحاظ شاسی و انجین و اینا هیچ فرقی نمیکنه، فقط در لحاظ قیافه کم تفاوت کرده. انجین و چیز دیگه یکیه. کویر یه برند جدید هم معرفی کرده امروز که برند مالاگوتی با موتور دراکون 250 یعنی یه تک سیلندر 250 دیگه بازار ایران اضافه میشه و یه دونم مدیسون 150 که یه تک سیلندر اسکوتره. خب کویر یه تریل دیگه هم آورد به محصولاتش، تریل T6 که خیلی شبیه تریل T2 با انجین 250 سی سی، اسمش هم T6 دیگه اون گفتم، فقط زینش خیلی میخوره نرم و باحال باشه. بذار تستی بکنیم. کمک فنرش هم مثل این که عوض شده، کمک فنر خوبی داره، نرمه بازی میکنه. ارتفاعش هم برای منی که 180 هم خوبه، 181 هم. باید حالا بیا تستش کنیم، ببریم یه دوری باش بزنیم. اینجوری چی نمیشه راجبش گفت، هیچکی هم هیچ اطلاعاتی راجبش بهمون نداد. کویر طرح زده‌زار نداشت که آورد. معرفی میکنم کویر 2S 249. خب مثل این که دو سیلندر رو آبخونک این دفعه و 16 و 72 کیلووات، تقریبا 21 هست که اطلاعات خاصی ازش نیست دیگه. طرح زده‌زار دیگه، خودتون ببینید دیگه. موضوع برای اینه که ناکن این گرمایشش به راحتی با یه زیر دور تا دور میاد و جدا میشه، راحت جدا میشه. زیرش هم گارد کمر پورتابل، میبینی به چه راحتی راحتی در میاد. اینجا گارد سینه‌ش هم خیلی راحت یه زیر بس میکنی داخل و خب در آورده میشه. همش پورتابله. این چرمش هم عرض کردم چرم طبیعی، گاوی، لباسی سورس یک صادراتی داره برای ایتالیا. این چرم روی تاپ لول های محصولاتشون داره استفاده میشه. خیلی عالی، خیلی عالی. نه 6 ماه گارانتی داره، گارانتی دوخت و پوس نشدن چرم. حس چی بود نسبت به پوشیدنش؟ خدایی هم راحت بود، یعنی قشنگ دسته رو که خم و راست می‌کردم خیلی صفر نبود. یعنی اول اصلا جلو رو حس نکردم پروتکشن هست، بعداً حسش کردم. این چیز نبود که تو راید بخواد اذیتم کنه، ولی پروتکشناشو کاش بشه در بیاریم. یک شما ببینم دارم فکر می‌کنم. پس ما گرمایشش رو جدا بکنیم. آره گرمایش رو جدا بکنیم. نه سرشونه‌شو خودت به راحتی در بیار، کمرش راحت در بیار. آره این سرشونه بذار خودشون در بیارن. خودم آره. یه اتفاقی که اینجا افتاده، حالا شما توی لایه کمرمون حالا میتونی مشاهده بکنی. سوراخی که اینجا میبینی، سوراخ اول درسته،
سوراخ بعدی رو نگاه کنیم یه مقدار تنگ‌تره به نسبت، چون این سوراخ‌ها رو میزنه برای هواخوری بهتر، شما اذیت نه، هر کاری کنی شما عرق میکنی، اما کاری باعث باید بکنیم که دیرتر عرق بکنه و زودتر خشک بشه. این اتفاق که روی این افتاده، ما اومدیم یه تمایز ایجاد کردیم با چی؟ با خارجی‌ها. خارجی‌ها همه با یه سوراخ برابره. ما یه علمی هست به نام ونتوری یعنی گلوگاه تنگ. بعد از عبور هوا یا مایعات از گلوگاه تنگ سرعت آب و هوا دقیقاً توی کاربراتور هم همینجوری ونتوری داریم. سوراخ اول که اینجوریه، سوراخ اول میخوره به این، هوا از این رد میشه، درشته، این بعدیه تنگه رد میشه و با شدتش بیشتر میشه، خنک‌تر به شما میده. تنفس‌پذیری عالی تر. اینم هم جدیدی که معرفی کردید ما باز در خدمتتونیم و به ادامه بحثمون برسیم. ببینید شاید حالا مشتری‌ها باید نیمه خالی ظرف رو نگاه نکنن، نیمه پرش هم نگاه بکنن. ما سعی کردیم حالا اسمش هر چی میگذاریم، مونتاژ میگذاریم، تولید میگذاریم، هر چی که به ما به اصطلاح به ما میگن کاری بکنیم که آنچه را محصولاتی که از لحاظ قوانینی در کشور مجاز هستیم رو و اون چیزی که شما کف آسفالت های کشورهای پیشرفته دنیا مثل ژاپن، استرالیا، اروپا میبینید رو اینجا هم شما داشته باشید و بتونید استفاده بکنید. تو این قضیه خب چالش‌های بسیار بسیار زیادی رو داشتیم. سوای از بحث تحریم‌ها، مثلا برای همین محصول پیاجی امپیتری سه چرخی که الان شما اینجا دارید می‌بینید 8 سال زحمت کشیده شد، 8 سال رفتن و اومدن انجام شد تا استانداردها تدوین بشه و بتونیم اون قانونی که حالا یا اون آیین‌نامه‌ای رو که پلیس راهبر گذاشته بودن و سه چرخ‌ها رو ممنوع کرده بودن با لطف و عنایت خود پلیس راهبر و سازمان ملی استاندارد ایران و همکاری خودشون 8 سال طول بکشه و الان شما بتونید یعنی ایدئال ترین محصول یک بیزینسمن رو توی کشور بتونید توی ایران داشته باشید، چه از لحاظ بحث ایمنی چه از بحث مسائل حالا امکانات محصولی رو داشته باشید و بتونید استفاده بکنید. یه بحث کوادروی 400 سی که اولین موتورسیکلت بالای 250 سی بود توی کشور شماره گذاری شد به سادگی به وجود نیومد. اینها واقعا چیزهایی بودن که کبیر تلاش کرد که راه رو باز بکنه، سد رو بشکنه و صنعت تو این حوزه کار بکنه. فراموش نکنیم که اگه برگردیم به سال 87 ما تو ایران گرونترین و بهترین موتورسیکلتی که داشتیم باجاج بود. اینا رو یادمون بیاد حتما. ولی امروز شما چی داریم؟ موقعی که کشور و آسفالت های کلان شهرهای کشور مملو از موتورسیکلت های CG 125 بودن، اون موقع کبیر KTM اتریش رو وارد کرد که شاید اون موقع که این محصول اومد همه میگفتن که آقا کبیر دیوانه است، کی میاد KTM بخره. من یادمه که اون موقع این محصول هم قیمت یه دونه پژو 206 بود، 9,500,000 تومان این محصول معرفی شد. در سال اول ما 12 دستگاه فقط تونستیم عرضه بکنیم. بعد از اون وسپای ایتالیا اومد با چالش‌های خودش اومد. باز دو مرتبه فراموش نکنیم که 99% بازار کشور روی محصولات دوچرخ بود و اسکوترها نبودن توی ایران، ولی وسپا اومد صد شکن شد. اون ننگی که به یک موتور سوار میبستن یا اون انگشت اتهامی رو که به یک موتور سوار میبستن که میگفتن طرف موتوریه، وسپا این صد رو شکست و باعث شد که دیگه الان مدیران برجسته کشور، بیزینسمن ها، وکلا، جراح ها، نمیدونم همه الان موتورسیکلت سوار بشن و با افتخار هم سوار بشن. بحث محصولات آفرودی رو ما تو کشور نداشتیم. اگه دوباره یه نگاهی بندازیم میبینین که 99% محصولات تو کشور تو حوزه آفرود و
ریسینگ اینا همه سوئیچ یا به اصطلاح قاچاق بودن. اینها برداشته شد. محصولاتی که می اومدن و شما برای خرید اونها مشتری باید میرفت توی یک زیرزمین یه سر پتو رو میزد بالا، توی تاریکی ماشین موتور رو نشون میدادن، اسکناس جابجا میشد و بعد مشتری بود و خودش این محصول فردا یه دونه کتی ترمزش میشکست بعد ثبت میکردن تا دبی بیاد، خدمات مدمات. و اون موقع ما موتورها همه کاربراتی بودن، الان موتورسیکلت انژکتور هستن. یعنی اگه سبک و سیاق قبل رو داشتیم و مشتری میخواست با بازار روز اون موقع و سیستم خدمات کشور موتورسیکلت انژکتوری امروز بخواد استفاده بکنه، چالش‌های خودش رو داشت. یا محصول به اصطلاح کاوازوکی 4 سیلندری که وارد کشور شد، اینا همه رو نباید فراموش بکنیم. بله بالاخره هیچ املایی بدون غلط وجود نداره، هیچ کسی رو شما نمیتونید پیدا بکنید که کارش ایدئال انجام بشه، مخصوصا تو ایران. ما توی کشوری داریم زندگی میکنیم که سوئیس نیست، نه قوانینش مطابق با سوئیسه، نه اقتصادش مطابق با سوئیسه و الا ماشاءالله. لذا اگه یه مقدار به اصطلاح درخواستامون رو کمتر بکنیم، تو حالت تعامل بریم، انشالله همه این قضایا حل میشه. موضوعی که الان هست بحث گواهینامه بانوان هست. ما توی کشوری داریم تولید انجام میدیم که 80 میلیون جمعیت نیست، 40 میلیونه، 50% اون رو ما نداریم. 10 میلیون دیگه شو به خاطر محصولات بالای 250 سی سی، محدودیت 250 سی سی و بحث محصولات دو زمانه رو نداریم. لذا ما توی مملکت 30 میلیونی داریم فعالیت میکنیم، کار میکنیم. علی حال ما تو کویر تلاش کردیم با تمام این سختیایی که وجود داره بهترین های دنیا رو برای مشتریان زیر یک سقف فراهم بکنیم و به وضاحت خودمون هم تلاش بکنیم که خدماتمون هم بهشون ارائه بدیم و از شرمندگیتون در بیاریم. دکتر جان به نکته خیلی خوبی اشاره کردید. مثلا اون 250 سی سی خیلی از بازار از ما میگیره که فکرم نکنم درسته، چون اول باید یگان انتظامی کشور موتورات تامین بشه بعد بتونه شهر بیاد. ولی اون حالا چون وقتم کمه اینو بگم، اون هوندایی که الان توی شهر زیاده به خاطر اینه که خب همه قطعاتش هست، حتی تو کوچکترین شهرها همه قطعاتش هست و کسی که میخره مطمئنه اگه خراب بشه موتور نمیخوابه. ولی من الان خیلی از بچه‌ها رو میشناسم، مثلا یکی از صمیمی‌ترین دوستام چند پیش موتور داد به یکی و خورد زمین، یه چیز داره اسفالت پیلن داره، الان 5 ماهه که لنگ قطعات و موتور همینجور تو خونه خوابیده، یعنی هنوز درست نشده. از روز اولم درگیر چیز شد. به خاطر میگم و کاملا هم من به شما حرفای شما رو قبول دارم، خیلی تنوع موتور تو ایران زیاد شده و خیلی میتونم بگم 60% موتوری که الان توی ایرانه خب کویر داره میاره، دنبال میکنم همه رو. ولی بچه‌هایی که مثلا تصادفی کنن یا اتفاقی براشون میفته یا موتور خراب میشه، خب وقتی موتور خود آدم میخوابه و قطعاتش گیر نمیاد کاری نداری دیگه، همه قطعات گرفتن، میگید قطعات کویر نداره. این چیه؟ این حرفه هست. و اگه مثلا چیزی که حالا به ذهن من میرسه شاید اشتباه باشه، یه تعداد موتورهایی که میاد و اوراق کنید قطعاتش رو بفروشید که این بازار رو بتونید واضح نگه دارید. چون الان حرف و حدیث پشت سر کویر، البته نه فقط کویر، خیلی از شرکت‌ها اینه و مهمترین نکته الان برای خرید موتور غیر از خوشگلی، حجم، قیمت اینا اینه که اگه خراب شد میشه درستش کرد یا موتور باید بخوابه. ببینیم ما حالا شاید به اصطلاح 100 تا مشتری داریم که میاد قطعاتشو میگیره، سرویسشو میگیره، هیچ صحبتی ازش نیست یا صدایی بلند نمیشه. ولی یه مشتری که میاد یه همچین مشکلی براش به وجود میاد، اون قضیه حالا بازتاب اینجوری رو داره و به خاطر این قضیه این که ما خدمات ندیم واقعا نیست، داریم میدیم. حدود تقریبا 100 خورده نفر تو خدمات پس از فروش ما دارن فعالیت میکنن. من یه پست رو دیدم که مثلا خب میگفتن که آقا چرا ما برای موتورسیکلت که میخوایم بخریم باید بریم توی مثلا منطقه گرون کار بکنیم، ولی برای خدمات باید بریم. خب این ذات کاره. شما توی منطقه بالایی که فرضاً مثلا 1 متر مربع شما میخوایم مکان تجاری خریداری بکنید، باید حدود چه میدونم 1 میلیارد تومان باید پول مکان تجاری بدید، تو اونجا سرویس نمیشه ارائه داد. ما هم باید یه کاری بکنیم که سرویسی که میخوایم ارائه بدیم قیمتاش نجومی نشه و بخواد به اونجا بگذره. ولی همین اسفالت پلنی که شما دارین میفرمایید، محموله باری که ما اکتبر پارسال، یعنی تقریبا میتونیم بگیم 14 ماه پیش خریداری کردیم از اتریش و آوردیم، تازه 1 ماه پیش ما تونستیم ترخیص بکنیم. شما مشکلات اینجوری تو بدنه یک کار شاید ندونی، یا محموله پیاجیویی که فروردین امسال رسیده توی
گمرک ما هنوز نتونستیم ترخیص بکنیم، ولی خب تلاش کردیم از طریق حالا پست هوایی، پست‌های دیگه هست، حالا تا دبی بیاریم، از دبی بالاخره بدیم به حالا پست‌های دیگه‌ای که حالا غیر رسمی دارن کار میکنن، یا به عناوین مختلف بتونیم به اصطلاح کالا رو به دست مشتریان برسونیم. تنوع محصولی زیاده، نه فقط تنوع، رنگبندی هم زیاده و مشکل دیگه که ما داریم این محصولات هر 2 سال، 3 سال، 5 سال دو مرتبه نیو جنریشن میشن، عوض میشن، دو مرتبه قطعات به هم دیگه نمیخوره. ولی اگه یه مقدار با هم دیگه تعامل داشتیم، ما بخش CRM داریم. اگه جایی هستش که الان همین دوستی که شما میفرمایید که اسمارت پلنش مشکل داره، به بخش CRM ما یه تلفن بزنه یا مراجعه بکنه، ببین امکان داره که اصلا کالاش موجود باشه امروز، یا این عدم اطلاعی که وجود داره طرف فکر میکنه کالاش نیست و موتورم خوابونده نمیتونم استفاده بکنه. ما وقتی داریم محصول رو میدیم، وقتی میتونیم بگیم کارمون انجام دادیم که شما از اون محصول استفاده بکنید، نمیدیم که موتور بفروشیم که شما ازش استفاده نکنید. یا یه مدتی خب ما مثلا لاستیک باید لاستیک میشلن رو من نمیتونم استفاده بکنم، لاستیک ایرانی باید استفاده بکنم. یه بازتابی بود که آقا چرا مثلا کبیر لاستیکا رو باز کرده فروخته به جاش لاستیک ایرانی؟ نه، اصلا ما تو سیستم به دنبال این چیزا نیستیم. ولی یه دفعه وقتی که قانونی وارد میشه توی کشور که آقا من نمیتونم لاستیک وارد بکنم، دیگه چاره جز این من ندارم، من باید از لاستیک ایرانی چیکار کنم؟ زیر محصول خودم استفاده بکنم. خیلی از این موارد و نارضایتی‌ها برمیگرده به قوانین کشور که من امیدوارم که این قوانین بتونه به اصطلاح حل بشه. بحث گواهینامه موتورسیکلت بود. خب ما توی انجمن سالیان سال تلاش کردیم، کمک کردیم که این آیین‌نامه گواهینامه اصلاح بشه. خوشبختانه 3 آذر ماه تصویب شد. یعنی شما دیگه الان یک فقط 18 ساله نمیتونه از موتورسیکلت استفاده کنه، 16 ساله هم میتونه از موتورسیکلت استفاده بکنه و این خب خوشبختانه همه کارهایی که اون طرف داره انجام میشه. رو بحث حجم CC داریم کار میکنیم. همکاری خیلی خوبی رو حالا با نهادهای نظارتی امنیتی داشتیم، وزارت کشور، وزارت سمت و حالا قسمت‌های دیگه، و میتونیم این نوید هم بدیم که انشاءالله بحث حجم CC هم یه مقدار بازش بازتر بشه، نه اینکه کامل باز بشه ولی یه مقدار بازش باز بشه. ولی شما اینو در نظر بگیرید که امروز به لطف همون وسپایی که اومده توی کشور، موتور اسکوتری که سالیان سال دهه 1% سهم بازار رو تو کشور داشت، امروز اسکوترش حدود 60% سهم بازار رو داره و این واقعا محصولیه که به درد جامعه میخوره. الان اگه شما نگاه بکنید تقریبا 70% مشتری ما که میان اینجا تا الان موتورسیکلت نداشتن و ماشین سوار میشدن و این خب نوید خیلی خوبه. این رفتار، تغییر رفتاری که تو جامعه اتفاق افتاده باعث میشه که مشتری بیاد از موتورسیکلت استفاده کنه به جای خودروی تک سرنشین و 2 سرنشینی که داشت. به واسطه همون مصرف سوخت از 115 میشه 103، ترافیک روونتر میشه، معضلات جای پارک کاهش پیدا میکنه، آلایندگی کمتر میشه، هزینه‌های نگهداری و تعمیرات خودرو کاهش پیدا میکنه، ارزبری کشور کاهش پیدا میکنه و از طرفی استرس‌های روانی که شاید کسی بهش توجه نکنه. چرا استرس؟ الان مدیری که از ساعت 7 صبح میره تا ساعت 7 شب توی اتاق 15 متری دائما داره صحبت میکنه، با مشکلات روز کسب و کار خودش مواجهه. حالا ساعت 7 بعد از ظهر از اتاق 3 متری باید بره توی اتاق 20 متری توی اتاق 3 متری خودرو. یه مسیر فرض بگیرید که 5 کیلومتری توی شهر رو باید حدود 1 ساعت 20 دقیقه پیمایش بکنه. خب این فرد یه وقت که رسید خونه عین یک چه میدونم نارنجکیه که زامنش کشیده شده، هر آن امکان داره بچه‌ش یه حرفی بزنه، همسرش یه حرفی بزنه. ولی اون موتورسیکل وقتی کلاه رو میذاره سرش میره توی خیابون، یه بادی به سرش صورتش میخوره، دقیقاً میتونیم بگیم اون به اصطلاح خستگیشو تا حدی کاهش میده. اینه که اینا همه مواردی که باید بهش توجه بکنیم. ان شاء الله مسئولین کشور هم بیشتر به این قضیه توجه بکنن. یه محصولی که الان اینجا سر پیاجیو یه 3 چرخ میبینید که رونمایی شد، با یه محصول باریه. ما الان چالشی که اداره پست و حالا مابقی شرکت‌های پستی تو ایران دارن، مرسوله هایی رو دارن که موتورسیکلت براش کوچیکه، یه دونه وانت به اصطلاح باری هم براش بزرگه، یا معابری رو داریم که واقعا یه وانت نمیتونه اونجا بیسته و بتونه مثلا تخلیه بارگیری انجام بده. ولی این محصول دقیقاً گزینه خیلی خیلی مناسبیه تو این حوزه بتونه وارد چرخه کشور بشه. میدونیم خب شاید اینم دغدغه‌های خاص خودش رو داشته باشه، ولی خب باید تلاش بکنیم که ان شاءالله این مسائل حل بشه.
من یه دو تا سوال کوچیک دیگه هم بپرسم، وقتتون خیلی گرفتم. به دو تا نکته خوب اشاره کردید. یکی حجم سیسی که قرار افزایش پیدا کنه، اگه میشه یه توضیح بدید که تا کی به نظرتون و تا چه حجم سیسی، و مورد دوم هم درباره خدمات پس از فروش بود که یه شماره یا چیزی بدید که بچه‌هایی که آقا موتورشون مشکل پیدا کرده بتونن با اون شماره تماس بگیرن و کارشون حل بشه، که من بتونم اطلاع رسانی هم بکنم و خداشه بتونیم این هم مشکل اونا حل بشه، هم این مشکل اینور حل بشه. من فکر میکنم اگه داخل سایت ما وارد بشین یه قسمتی رو برای CRM یا خدمات پس از فروش داره. اونجا هم میتونن درخواستشون رو به صورت کتبی سابمیت بکنن، هم تلفن ما داریم اونجا. حالا دقیقاً تلفن یه تلفن 5 رقمیه که یه داخلیه خاصی رو داره، میتونن به اصطلاح انجام بدن. ولی اگرم که مشکل بود، به ادمین ما توی اینستاگرام شما یه دونه پیام بدین، انشالله ما سعی میکنیم که اطلاعات رو به شما بدیم. حالا شما توی پیجتون یا هر جایی که هست بارگذاری بکنید. و در حوزه حجم موتور میتونم این نوید رو بدم که موتورسیکلت‌های اسکوتر حجم سیسیش برداشته میشه و ممنوعیت‌هاش برمیگرده به توان به جرم. مسئله اصولی که در کشورهای اروپایی الان داره استفاده میشه، نه از مبحث امنیتی بلکه از مبحث ایمنی. اونجا توی بحث گواهی نامه ها موتورسیکلت ها رو به عنوان CC دسته‌بندی نمی‌کنن، به عنوان با پارامتر توان به جرم دسته‌بندی می‌کنن. یعنی چیزی که واقعا برمیگرده به چالاکی موتورسیکلت که اون بحث امنیتی رو میتونه به همراه خودش داشته باشه. محصولات اسکوتر تو دسته L3E A2 اگه اشتباه نکنم میتونه باز بشه. یعنی چی؟ یعنی محصولاتی که توانشون از 35 کیلووات افزایش پیدا نکنه، اسکوترها عرض میکنم خدمتتون، و توان به جرم، نسبت توان به جرمشون هم از 0.2 افزایش پیدا نکنه. با این اوصاف من فکر میکنم که دیگه ما تو حوزه اسکوترها مشکلی رو نداشته باشیم و این دسته از محصولات تا حجم CC حالا 500-550 CCش یا همین حدود به اصطلاح باز بشه و مشتری‌ها بتونن از این قضیه استفاده بکنن. و این خیلی واقعا حیاتیه. چرا؟ چون اسکوترها از انجین CVT دارن استفاده میکنن، گیربکس ندارن، شتاب اولیه آنچنانی ندارن، قدرت آنچنانی ندارن و شاسی سنگین‌تری هم دارن. لذا برای محصولاتی که مخصوصا برای مسافت‌های خارج از شهری، میان شهری، حالا مسافت 10 کیلومتر 20 کیلومتر میخواد استفاده بشه، توان و قدرت خیلی مهمه و روی شاسی اسکوتری که مثلا 180 کیلو، 190 کیلو، 200 کیلو وزن داره، یه انجین 250 سی شاید مشکلات و مخاطرات امنیتی رو تو بحث سبقت‌ها و یا حالا جایی رو برای راکب به همراه داشته باشه که این قضیه میتونه برطرف بشه. خیلی عالی. فقط در رابطه با اسکوترها دیگه، فقط اسکوتر اونایی که انجین CVT دارن. اینم فراموش نکنیم که واقعا تو بحث ما یادمه که ما تو سال 87 که شروع به کار کردیم برای محصولات KTM و بعد از اون رفتیم اگه یادتون باشه روی MH اسپانیا، ریجوی اسپانیا و حالا برندهای دیگه کار کردیم. ما تو ایران روغن موتور نداشتیم. رفتیم دیدیم که آقا KTM روغن موتور جاسو MA میخواد، جاسو MA پلاس میخواد، ولی ما تو ایران روغن موتور نداریم. ما وارد حوزه روغن موتور شدیم. لاستیک می‌خواستیم، لاستیک نداشتیم. نمایندگی متزلر رو گرفتیم، اول پیرلی و بعد متزلر رو وارد کشور کردیم و بعد دیدیم که بله الان مشتری اومده اینجا موتور خریده ولی برای کلاهش باید بره دبی، باید بره ترکیه، این طرف اون طرف. نمایندگی‌های حالا برندهای معتبر دنیا رو گرفتیم. موقع داینیزر رو کار می‌کردیم، AGV رو کار می‌کردیم که متأسفانه به خاطر مباحث تحریمی اینا ترک کردن. ولی خب الان آیرو رو داریم و حالا برندهای دیگه‌ای رو داریم که تو حوزه به اصطلاح کلاه ایمنی یا حالا دستکش‌ها، چکمه‌ها، کفش‌های داخل شهری و لباس، تجهیزات، پروتکشن‌ها ما داریم کار می‌کنیم. ما سعی کردیم که توی کویر از محصولات رو ارائه بدیم که از نوک انگشت پا تا مغز سر مشتری رو کاور بکنیم و پروتکت بکنیم. سعی کردیم که صرفاً فروشنده نباشیم. سعی کردیم که توی دادن مشاوره برای اصلاح قوانین مشارکت داشته باشیم. مسئولیت اجتماعی ما ایجاب میکرد که ما تو حوزه ورزشی هم ورود بکنیم. باشگاه ورزشی کویر تأسیس شد. الان رایدرهای خودمون تو اون حوزه داریم که دارن کار میکنن، فعالیت میکنن و تو حوزه دوچرخه ورود کردیم. تو حوزه‌های نفربرهای برقی، موتورسیکلت‌های دوچرخه برقی و حالا انواع محصولاتی که شما توی این 5000 متر سالن شاهدش
هستیم. مرسی. یه سوال دیگه من تا شما رو یه بار دیدم هرچی سوال تو ذهنم بپرسم. درباره گواهینامه 16 ساله ها گفتید. اگه میشه یه توضیح کامل راجع به اینم بدید، چون بچه‌ها خیلی براشون سوال بود، قانون اجرایی شده نشده، شما چه کارهایی براش انجام دادید؟ و گواهنامه 3 آذر ماه توی جلسه هیئت دولت مصوب شد، ولی فکر میکنم اگه اشتباه نکنم، دقیقاً اطلاع ندارم، ابلاغ نشده. چرا؟ چون فکر میکنم پلیس راهور باید یه سری زیرساخت‌هایی رو برای اون آماده بکنه که بعد که قانون ابلاغ شد بتونه اجرایی بشه. تو اون حوزه حالا چون اگه شما دیتا رو ندارید، من میتونم هماهنگ کنم بچهای ما دیتا رو بهتون بدن، ولی اون دقیقاً منطبق با قوانین گواهنامه اتحادیه اروپا هست. یه سرچ تو گوگل بزنید میتونید در بیارین. گواهنامه به 4 دسته تقسیم شده. دسته اول و دوم از 16 ساله، دسته سوم 18 ساله و دسته چهارم اگه اشتباه نکنم از 21 سال و یا 24 سال مشروطه دیگه. اگه سابقه موتور سواری و گواهنامه قبلی رو نداشته باشه 24، سابقه رو داشته باشه 21 سال میتونه گواهنامه‌اش استفاده بکنه. توی قسمت اول تا 50 cc میتونه سوار بشه و یا سرعتش از 45 کیلومتر افزایش پیدا نکنه. دسته دوم محصولات که 125 cc بیشتر نباشن و توان به جرمشون 1/10 بیشتر نباشه. دسته سوم همین مبحث اسکوتری که عرض کردم خدمتتون 35 کیلومتر بیشتر نباشن و توان به جرمشون نسبتشون 2/10 بیشتر نباشه. دسته چهارم هم که میشه سایر محصولات. این قضیه نوید خیلی خوبیه. چرا؟ چون یه فردی که میشه 16 سال میتونه گواهنامه بگیره، ولی این مجاز نیست که بره از نمیدونم 125 cc تا 200 cc مثل قبل رو سوار بشه. مهارت‌های رانندگی رو کاملا فرا نگرفته و این میتونه مخاطرات برای خودش و برای دیگران به همراه داشته باشه. لذا میتونه با موتورهای 50 cc شروع بکنه، سرعت پایین شروع بکنه، یواش یواش اسکیلز لازم رو فرا گرفت، میتونه حالا روی بحث محصولات حالا قدرت بالاتر هم کار بکنه یا نه با همون قضیه به ادامه بده. با این قضیه میتونیم شاهد این باشیم که محصولات برقی هم یه مقدار دیمندشون توی بازار تقاضاشون افزایش پیدا بکنه و مشتریان به سمت محصولات برقی هم گرایش پیدا بکنن. خیلی ممنون از وقتی که گذاشتید. اگه صحبت دیگه ندارید از خداحافظی. اختیار دارین، خواهش کنم. در انتها شما تو این سالن 5000 متری محصولات رو از 20 کشور مختلف دنیا و 3 قاره رو میتونید ببینید و حالا لذت ببرید. ممنون از شما. خب آقا اینم از ویدیوی روز اول که ما اومدیم کویر 5000 متری، نتونستیم همه جاش هم ویدیو بگیریم و فکر میکنید من خستم، دشمن خسته است. میخوایم آماده بشیم تازه بریم برای ویدیوهای بعدی. سابسکرایب یادتون نره، ویدیو رو هم لایک کنید، منتظر ویدیو و از بقیه قسمتان باشید که نمیدونم کی بیاد ولی بعد از این میاد. خیلی مخلصم.